دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. وفایی به عهد و وفاداری خوبه. اما پیمان شکنی چطور؟ وفاداری طریق عشق مردان است و جانبازان. چه نامردم اگر زین راه خونالود برگردم. اینو سایه میگه. امروز میخوایم به این قضیه بپردازیم. روایت امروزمون از قول هوشنگ ابتهاجه. پس بشنویم. اسم این ویدیو سایه و پیمان شکنی. هوشنگ ابتهاج و پیمان شکنی. چند وقت پیش سوالی از من پرسیدن. یک نفر از من پرسید، گفت استاد حالا یه نفر تو دوره جوانی به هر مرام و مسلکی که اعتقاد داشته، اگه با گذشت زمان و مطالعه و تجربه عقیدش برگرده نامرده، آیا شک نسبت به یک فکر و عمل سیاسی که حالا خیلی هم براش فداکاری شده و در راه اون خون هزاران سرو دلاور هم به خاک ریخته، از مصادیق پیمان شکستنی که نیست در آیین مردان؟ من جواب دادم، گفتم نه، ولی سوال بدتر شده. شما توی فضای فرضی دارین این سوالو مطرح می‌کنید. کاملا هم امکان پذیره. تعریف من از پیمان شکنی اینه. این خیلی روشنه. ظاهرا ما چند نفر اینجا نشستیم. به نوعی یه پیمانی بین ما وجود داره. یعنی شما وقتی کتتون رو به صندلی تکیه دادین، من دست نمی‌کنم یواشکی دوزار از جیبتون کش برم. یه همچین قراری، پیمانی میون ما هست، ولو نگفته و ننوشته. بعضی از روی اضطرار دزدی می‌کنن. ولی بعضیا مثلا میرن رستوران بدون اینکه نیاز داشته باشن چنگال می‌دزدن. بعضیا هم کلکسیون جمع می‌کنن. میخوام بگم یه مواقعی هست که شما یه محاسبه سود طلبانه می‌کنید. مثلا طاقت محرومیت رو ندارین و به نوعی خودتون رو مثل یه کالا در بازار عرضه می‌کنید. این بده. میگن یه سرباز آمریکایی میره یه کافه‌ای، می‌بینی یه خانم خوشگل پشت میزی نشسته. میره به خانم میگه ببخشید خانم حاضرید با من بخوابین؟ خانم داد و فریاد میکنه. سرباز آمریکایی میگه با $1,000,000 چطور؟ خانم نگاش میکنه و میگه بشین. سرباز آمریکایی میگه $10. دوباره خانم داد و فریاد میکنه که به من توهین کردی و فلان. سرباز آمریکایی میگه رو اصل موضوع که موافقت کردین. حالا داریم روی نرخش با هم بحث میکنیم. وقتی سرباز آمریکایی میگفت $1,000,000، همه مسائل دیگه که حالا اسمشو عفت بذاری منتفی میشد. ولی وقتی $10 میگفت توهین بود. یه بابایی با خودش حساب میکنه که من تا آخر عمر باید تو این سوراخ زندان بشینم و دیگه نمیتونم تفریح کنم، سینما برم، قرمه سبزی بخورم، فلان کارو بکنم. بعد میگه به من چه مربوطه؟ گور پدر دنیا. من اصلا به خیر و صلاح دیگران چی کار دارم؟ خر خودتو سوار شو. این اولین چیزیه که به فکر آدم میرسه. یعنی تمام حب ذات آدم فوران میکنه. تعریف میکنن یه توده‌ای زندونی شده بود. حتی یه سیلی هم نخورده. تنها کاری که بازجو کرد این بود که نشست جلوی این زندونی، یه سیخ کباب و یه گیلاس عرق خورد. این زندونی افتاد به دست و پاش که یه گیلاس به من بده. هر چی میخوای بهت میگم. آدمایی هم بودن که سخت‌ترین شکنجه‌ها رو تحمل کردن، مثل وارتان. وارتان یه جوان توده‌ای بود که زیر شکنجه‌ها کشته شد. شکنجه‌ش هم این بود که کلاهخود سرش گذاشتن. لابد شنیدید دیگه. یه کلاهخودهایی بود که این قابلیت رو داشت که هی تنگ‌تر بشه. مثل سنگ میشد. به هی به کاسه سر فشار می آورد. تو همین کمیته مشترک وارتان زیر این شکنجه کشته شد. ولی حرف نزد و اطلاعات نداد. اونقدر این کلاه آهنی رو فشار دادن که جمجمه‌اش له شد. تصور کنید چه دردی رو تحمل کرده. شاملو شعر نازلی سخن نگفت رو ساخته که در اصل بوده وارتان سخن نگفت. یه گروهبان ساقی بود که اصلا حکایت داره. این بابا زندانبان بود. عجیب به جوانمردی و مردونگی و مقاومت علاقه داشت. وقتی یه زندونی، حالا فرقی نمی‌کرد از هر فرقه‌ای می‌خواست باشه، عاجز میشد، تسلیم میشد، این باهاش بد میشد. گروهبان ساقی جمله معروفی داشت. میگفت تو که کونشو نداشتی چرا اومدی تو این راه؟ بعد اگه کسی مقاومت میکرد بهش خدمت میکرد. بعد از انقلاب این گروهبان ساقی رو دستگیر کردن که یه عده زندانی‌ها از توده‌ای‌ها و غیر توده‌ای‌ها رفتن شهادت دادن که این آدم خوبی بود و مانع مرگش شدن. کسانی هستند که میخوان یه کاریو انجام بدن ولی معلوم نیست بتونن. این دو تا مطلبه، چون فشارها گاهی اونقدر زیاد میشه که آدمی نمیتونه تحمل کنه. آدم برای تحمل این همه فشار ساخته نشده. خلاصه اینکه دو تا امره که آدم باید تکلیفش رو روشن کنه. یکی خیر و صلاح فردی منه، گور پدر بقیه مردم. این یکی شیوه زندگی دیگه. یعنی اینکه شما برای تامین مایحتاج خودتون مجاز باشین هر کاری بکنین، یا بدزدین و یا حتی به زور بگیرین. به هر حال فقط خیر خودتون مطرح است. یه موقع نه، سلامت همه آفاق در سلامت توست. یعنی خیر کل بشر رو می‌خواید. وقتی اینجا نشستین و می‌بینین یک بچه در جنوب لبنان داره کشته میشه، نمی‌تونید از کنارش رد شین. خیلی راحت میشه تعبیر کرد که این بابا که نشسته تو این گوشه دنیا واسه فلان بچه گواتمالایی گریه میکنه خله. ولی اینطور نیست. شما یه بستگی جهانی دارین با کل انسانیت. هر ظلمی که به انسانی بشه انگار به شما شده. فرقی نمیکنه. به هر حال این دو تا برداشته. چرا دور بریم؟ ما یک عمر محدود داریم.
بزرگترین نعمتی هم که به آدمیزاد داده میشه زندگیه. به من چه مربوطه که همسایه من داره از گرسنگی جون میده؟ همون داستان سعدی که میگفت تو آتش سوزی، خدا رو شکر که دکان من صدمه ندید. 700 سال پیشم این شیوه فکر مذموم بوده. یعنی عقل و انصاف بشری اینو نمیپذیره. همین مسئله برای ما در جنگ ایران و عراق اتفاق افتاده بود. وقتی جنگ شروع شد یادتونه؟ من واقعا خجالت میکشم تعریف کنم این قضیه رو. تو موشکبارون تهران وقتی موشک میومد و صدا میکرد، تلفن‌ها راه میافتاد. مثلا من تلفن میکردم به خواهرم، اون به یکی دیگه. خب خدا رو شکر شما سالم هستین. من فکر میکردم با خودم که این موشک بالاخره یه جا اومده پایین، یه خونه رو با ساکنانش دود کرده. اون وقت ما خوشحالیم که سغرا خانم شما سالمین و به خونتون صدمه نخورده. الهی شکر. آدم خجالت میکشه واقعا. شادی از اینکه موشک تو خونه من نیافتاده، تو خونه یکی دیگه افتاده. یعنی اینقدر دوریم از مصائب دیگر و ما فقط خودمون رو میبینیم. میشه اینطور زندگی کرد. شما یه بار به دنیا میاد. زندگی کوتاهی دارید. بخور، ببر، بچر. با دیگران چیکار داری؟ مگه خلی؟ مبارزات سیاسی و به خطر انداختن جون و زندگی برای دیگران که سهله. حتی به ما چه که غم دیگران رو بخوریم. اینم یه تلقی از زندگیه. یه جور نگاه به دنیاست. اما من نیستم. اگه خوبه شما هم برین اینطوری زندگی کنید. من اینطور زندگی رو قبول ندارم. البته هر کسی مختار اونطور که میخواد زندگی کنه. اما من تو دلم تحقیر میکنم اینطور زندگی رو. میگم مثل حیوان میخواد بچره. البته هر کس باید خودش تصمیم بگیره. تو جواب این سوالی که از من پرسیده شد، پس شما حق شک و تردید، نقد و حتی نفی یک راه، یک ایدئولوژی، یک نظام فکری رو برای افراد محترم میشمارید، مشروط بر اینکه حیثیت انسانی افراد محفوظ بمونه؟ من جواب دادم ببینید مسئله حیثیت انسانی فرع بر چیزی که الان میخوام بگم. یعنی اگه اینطور باشه حیثیت آدمی خود به خود حفظ میشه. این حق شماست که در هر چیزی شک بکنید برای اینکه یا به اثبات اون برسین، به یقین اون برسید، یعنی با عشق مطمئن‌تری به اون بپردازید، یا اونو رد کنید و کنار بگذارید. این حق طبیعی هر آدمه، اما به شرط‌ها و شروط‌ها. به قول آقایون شرطش هم اینه که شما به دانش و معرفتتون اضافه بکنین و به جزئیات اون امر وقوف پیدا کنین و بازیچه تلقین و جهل دیگران نشید. اگه اینطور نباشه و آدمی در مسائل تحقیق و شک نکنه که آدمیزاد هنوز تو غار زندگی میکرد و بیرون نیومده بود از غار. آیا ما حق داریم بگیم غار وطن ماست و چرا ترک وطن بکنیم؟ وطن ما سیاله و مسئله اینه. دوستان در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم. باز هم به دیدن ما بیایید. تا یک ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.